سلام، امیدوارم که حال همگی خوب باشه. میخوام توی این پست براتون چند تا نکته مهم در مورد کت‌های دو ردیف دکمه یا همون دابل برستد بگم. وقتی که شما یک کت دو ردیف دکمه دارین، یعنی وقتی که کت دکمه هاش بسته میشه، در جلوی کت دو ردیف دکمه شما میبینید. خب ما باید یک نکته ای رو اینجا حتما رعایت کنیم و اون پهنای سجاف هست. وقتی که شما پهنای سجاف رو به اندازه کافی نگیرین، یعنی پهنای سجاف از محلی که دکمه سمت دوم قرار دوخته بشه کوتاه‌تر باشه، اون وقت اون دکمه‌ای که دوخته میشه زیرش فقط یک لایه پارچه وجود داره و خیلی احتمال این داره که پارچه شما قلب کم بشه در اثر استفاده. مثلا فرض کنید این طرف وقتی که دکمه شما بسته میشه، اگر زیرش سجاف نباشه، بعد از چند بار استفاده دکمه پارچه رو پاره میکنه. این از این. حالا من روی الگو براتون توضیح میدم که پهنا چجوری باید مشخص بشه. توی کت‌های زنونه و کلاً لباس‌های زنونه همیشه سمت راست روی چپ قرار میگیره و ما به این میگیم دست رو، به این میگیم دست زیر. یعنی دست رو جاییه که جا دکمه ها خورده و دست زیر جاییه که دکمه ها قرار دوخته بشه. برای دست زیر حتما باید جا دکمه لحاظ کنید و اینکه برای سمت روبروش از زیر حتما باید یه دکمه بدوزید و به صورت پایه‌دار. توی درس طرز دوختن دکمه ها در مورد دوخت دکمه هایی که پایه‌دار هستن صحبت کردم. هیچ وقت اینو اینجوری نچسبونید به اینجا بدوزید، چون از رو حتما کشش ایجاد میکنه و نمای خوشی نداره. وقتی که این دکمه ها بسته میشه در جلوی کت، دکمه دست زیر بسته میشه و باعث میشه که شما سمت زیر لباستون افتادگی نداشته باشه. اگر شما اون دکمه رو ندوزین، پایین لباس میبینین که اون سمت مخالف افتادگی داره و لباس میفته، پس خیلی واجبه. محلش کجاست؟ ببینید الان مدل این کت طوری بوده که حالا هم میشه این دکمه رو باز گذاشت به این شکل و به این صورت پوشید، هم میشه اینو بست. ولی چون بیشتر فقط این دکمه قراره بسته باشه، من جا دکمه رو مقابل این دادم. اگر این دکمه ثابتم بود برای بسته شدن، جا دکمه دست زیر رو مقابل این میدادم. این خیلی مهمه، حتما رعایت کنید. بیایم تا روی الگو بهتون نشون بدم که چیکار باید انجام بدیم برای این سجاف و محل دقیق دکمه ها. در کت‌های دو ردیف دکمه شما وقتی که میخواین الگو سازی کنین، باید بازی یقتون رو پیدا کنین و یعنی دو تا جا داره، یکی بازی یقه و یکی محل جایی که شکست یقه بهش رسیده. ممکنه شما یه مدلی داشته باشین یا مدلی طراحی کرده باشین یا دارین از تو ژورنال نگاه میکنین یا اینکه دارین از روز تن یه فردی اندازه گیری میکنید. تمام اینا متفاوته تا بازی یقه رو پیدا کنید. مثلا الان من اگر بخوام از روی این عکس تشخیص بدم که بازی یقش کجاست، میگم خب اینجا خط کاراره، اینجا خط سینه است و بازی یقش یک کمی بالاتر از خط سینه قرار گرفته و محل شکست یقه دقیقا روی خط کمر قرار داره. حالا روی الگو اون خط اولیه هفتی که میکشم باید از این دو نقطه عبور کنه، یعنی از یک کمی بالای خط سینه رو خط وسط پیش و برسه به خط روهمگرد توی خط کمر. خب این الان الگوی بالاتر است، خط وسط پیشه. اولین کاری که برای هر یقه انگلیسی یا هر یقه‌ای که جلوی لباس قرار رو هم بیاد انجام بدین اینه که مقدار روهمگرد رو مشخص کنید. تو کارهایی که دو ردیف دکمه هستن معمولا اندازه روهمگرد مساوی نصف فاصله سینه منهای عدد 1 هست، ولی این عدد قابل تغییره با توجه به مدل، با توجه به طرحی که
طراح طراحیش کرده. حالا من با همین اندازه نرمال میخوام انجامش بدم. الان اینجا فاصله سینه 9.5 هست، منهای 1 میشه 8.5. من 8.5 رو علامت میزنم. از خط وسط پیش 2 نقطه رو علامت میزنم به فاصله 8.5 و یه خط میکشم. بعد از اینکه این خط رو کشیدم، خط کمر رو چون بهش احتیاج دارم دیگه، میخوام محل شکست یقم بهش برسه، خطکش رو در راستای خط کمر پیش قرار میدم و امتداد میدم. هیچ وقت این کار رو نکنید مثلا الان اینجا خط کمر باشه و بیاین اینجا اینجوری اینو ادامه بدین، مشخص نمیشه. حتما باید خط کشتون رو در راستای خط کمر بذاریم و امتدادش بدین. خط پایین کت هم همینطور. حالا اندازش یا روی خط باسنه یا بلندتر، فرقی نداره. باید خطتون رو امتداد بدید تا به رو همگرد برسه. ببینید من حتی مدادم از قبل میذارم که مطمئن بشم این خط کاملا در راستای اون خط داره کشیده میشه. حالا میخوام هفته یقه انگلیسیمو پیدا کنم. از گوشه گردن 1 سانت عقب میشینم. حالا این تو درس یقه انگلیسی راجبش صحبت میشه. ببینید الان از روی عکس اگر این خط سینه باشه من تشخیص میدم که بازی یقه 3 الی 4 سانت بالاتر از خط سینه است. پس این نقطه رو روی خط وسط پیش علامت میزنم. از خط سینه 3 سانت یا 4 سانت فرقی نمیکنه بالا میام. حالا باید این 3 نقطه یعنی سرشانه، بازی یقه و محل شکست یقه به همدیگه وصل بشن. هیچ وقت از خطکش صاف برای کشیدن این خط استفاده نکنید. یعنی اینجوری خطکش رو نذارید که از اینجا به اینجا صاف وصل کنید. از خطکش هلال آستین، خطکش هلال باسن هم بهش میگم، فرقی نمیکنه. از این خطکش استفاده میکنم. وقتی که خط بلنده گاهی وقتا نمیشه با یه حرکت این خط رو کشید. باید با چند حرکت بهترین خط منحنی رو براش پیدا کنید. خب ببینید من اینجوری که الان خط کشم رو میذارم، اگر این شکلی بذارم کمی از اینجا بالاتره. یکم حرکتش میدم. لزوما نباید پایینش حتما به اینجا برسه. اگر مثلا نمیرسید به اینجا میتونستم تا بخشیش بکشم، بعد دوباره خط کشم و حرکت بدم و بهترین منحنی رو براش پیدا کنم. حالا الان اینجا من خط کشم و حرکت میدم تا این 3 نقطه توی یک خط قرار بگیره. توی کشیدن یقه انگلیسی به این خط میگم خط طراحی که تعیین کننده بقیه ماجرای کشیدن یقه انگلیسی هست که الان من در مورد اون نمیخوام صحبت کنم. فقط میخواستم که نکته بازی یقه و محل شکست یقه رو شما در اینجا ببینید. حالا وقتی که میخوام جای دقیق دکمه ها رو مشخص کنم، به این صورت هست که از محل شکست یقه اگر 1 سانت به پایین بیام، پس اینجا 1 سانت پایین میام و به صورت عمودی از این خطکش استفاده کنم. خطکشمو عمود به خط وسط پیش میذارم، ازش یه خط میکشم بیرون، از وسط پیش 1 سانت و نیم جلو میام و اینجا میشه محل شروع جا دکمه من. حالا جا دکمه من ممکنه 3 سانت، 2 سانت، 2.5 سانت، هر چقدر که باشه.
بچه‌ها اگر که موقعی که میخواین الگو بکشین محل جا دکمه و دکمه‌تون رو روی الگوتون مشخص کنین، ادامه مسیر براتون راحت‌تر میشه و بعداً هم توی پرو هم وقتی که کارتون تکمیل میشه خیلی راه براتون جای دقیق دکمه ها براتون راحت‌تره و حتی پرو کردن خیلی براتون راحت‌تره. الان در ادامه بهتون میگم که چرا. خب ببینید ما وقتی که توی این جا دکمه میخوایم دکمه رو بدوزیم، از ابتدای جا دکمه 3 میل جلو میام و اینجا دکمه رو میدوزم. پس اینجا 3 میل هست که محل دقیق دکمه هست. حالا به همین طور دکمه های دیگه مشخص میشه. در مورد دکمه‌ای که روبرو قراره دوخته بشه، از خط وسط پیشتون نیم سانت به سمت بیرون بیاید و این خط رو بکشین. حالا این خط رو قرارم نیست خیلی پررنگ و بلدش کنین، همین برای خودتون داشته باشینش برای اینکه میخواین دکمتون رو مشخص کنین محلشو. فاصله این نیم سانتو من اینجا یه علامت بزنم. پس این خط آبیه، خط آبی خط وسط پیش بوده. من نیم سانت به بیرون میام و یه خط به موازاتش میکشم. بعد میام محل دکمه فاصله‌شو تا اینجا علامت میزنم، اندازه میگیرم. تقریبا 6.1 میل هست و اگر همین 6.1 میل رو به اون سمت برم، یعنی در اینجا از این خط سبز به سمت داخل لباس ادامه بدم و ببینید خطکشم رو چجوری گذاشتم. خطکش من الان عمود بر خط روهمگرد هست و داره در امتداد این جا دکمه پیش میره. اینجا به دکمه دوم میرسم. محل دوختن دکمه دوم اینجاست. حالا وقتی که شما میخواین این کت رو پروف کنین، این خط سبز رنگ رو میبینید، حتما باید به پارچتون، به کتتون که بریدین منتقلش کنین، کوک بزنین. توی پروف اون دوتا خط کوک هست که باید روی هم بیاد و شما سوزن بزنید. اگر این کار رو نکنید گشادی لباستون درست مشخص نمیشه. اینجا براتون خطش هم کشیدم قرمز که بدونین. پس جای دکمه رو تا اینجا اندازه گرفتم و به این سمت امتدادش رو، یعنی عین قرینه، انگار نسبت به خط سبز من محل دکمه رو قرینه کردم. اون جا دکمه‌ای که گفتم رو دست زیر باید بزنید و دکمه‌ای که باید دوخته بشه دقیقاً همینجاست. ببینید وقتی که این کت بسته میشه، این دکمه به این سمت کت دوخته شده و اینجا یه جا دکمه‌ای هست. این دو تا دکمه رو نمایشی هستن. مثلا فرض کنید همین دکمه جاش کجاست؟ دقیقاً جاش همینجاست. فاصله دکمه هر چقدر هست همونو توی الگوم پیاده میکنم و عین همونو توی کت منتقل میکنم. این بهترین راه برای پیدا کردن محل دقیق دکمه ها و پروف کردن کت دو ردیف دکمه است. حالا ما گفتیم برای این کت خیلی مهمه که پهنای سجاف شما چقدر باشه و پهنای سجاف این عرض دکمه ها رو پوشش بده. از محل دکمه‌ای که پیدا کردین 1 الی 1 سانت و نیم به سمت داخل کت میرید به این شکل. 1 الی 1 سانت و نیم فرقی نمیکنه. ببینید الان اینجا من اگر 1 سانت به اون سمت برم و از 1 سانت تا خط روهمگرد، این خط وسط پیشه، این خط روهمگرده، تا اینجا رو اندازه میزنم 15 سانته. میام پایین 15 سانت علامت میزنم. اینجا پهنای سجاف کل این محدود در قسمت صاف جلوی کت. تو قسمت بالا حالا بعضیا دوست دارن فقط از گوشه
فقط از گوشه گردن برای کشیدن سجاف 4-5 سانت میرن. حالا من تو درسایی که دادم یاد میدم چطوری از حلقه آستین این سجاف رو بکشیم، چون خیلی ایست لباس توش قشنگتره و خیلی تمیزتر هست. امیدوارم نکاتی که در این ویدیو گفته شد براتون مفید واقع بشه.